این برنامه با همکاری عبادی، قوامی، گلپایگانی، جلیل شهناز، مجد، سیاوش، ورزنده، ناهید و جهانگیر ملک تنظیم گردیده. آهنگ موزون بیات زند از مرتضی محجوبی. اشعار متن برنامه از همام تبریزی، خواجوی کرمانی، عبید زاکانی، جمال الدین اصفهانی، زهیر فاریابی، شیخ عطار. غزل آواز به ترتیب از فرصت الدوله شیرازی، سلمان ساوجی، مولانا جلال الدین رومی. گوینده فیروزه امیر معز. چون خیال تو ز پیش نظرم خالی نیست، شرم دارم که شکایت کنم از تنهایی. سخنت را همه گوشیم و ز ذوق سخنت گوش بیهوش نداند که چه می فرمایی. رخ زیبای تو بودی خورشید، همچو یاقوت نمودی فلک مینایی. سخنی در خور وصلت ز زبان می طلبم، ای دریغا که زبانم نکند گویایی.
دیدم آن روز جدایی، چه بودی گر نبودی آشنایی. وفایی نیست گیتی را وزان است میان جان و تن رسم جدایی. هر آن غریب که خاطر به خوب رویان داد، غریب نیست اگر خاطرش به دست آرند. ز خانه خیمه برون زن که اهل دل خواجو، شراب و دامن صحرا ز دست نگذارند. محبوب من
طالب یاری اگر باش گرفتارش طالب یاری اگر باش گرفتارش یا کشدت عشق یا که شوی یارش جان به چه کار آیدت جان به چه کار آیدت نیست چه جانان جان بده و جان بخند بر سر بازار عشق
جان به سر عشق ده پا به ره عشق جان به سر عشق دستت اگر میرسد دستت اگر میرسد ها نکش از کارش یا رست شو از بنده خویشتن آزاد کن باش گرفتارش ای عبیدین گل صد برگ بر اطراف چمن، هیچ دانی که سحرگاه چرا میخندد؟ ای عبیدین گل صد برگ بر اطراف چمن، هیچ دانی که سحرگاه چرا میخندد؟ چون ثبات فلک و کار جهان میبیند، به بقای خود و بر غفلت ما میخندد.
به درد دل گرفتارم، دوای دل نمیدانم، دلم کاری بس مشکلم، من این مشکل نمیدانم، من این مشکل نمیدانم.
به چشم خویش میبینم که خواهد ریخت خون دلم ندانم چون کنم با دل، ندانم چون کنم با دل. من غافل نمیدانم. بیابان و شب تاریک و با من بخت من همراه، ولی بختی خواب آلوده. من منزل نمیدانم.
دلا کاری بس مشکل، دلا کاری بس مشکل، من این مشکل در خشم رفته بود ندانم سبب چه بود، در خشم رفته بود ندانم سبب چه بود، کان ماه لب به خنده ز هم بر نمی گرفت. می گفتمش چه کرده ام، آخر چه گفتم؟ البته نیک و بد سخن از سر نمی گرفت. برو ای یار دلارام برو،
برو ای ماه گلندام برو، گر تو خود آب حیاتی به مثل، به خدا کت نبرم نام برو. یار میخواره من دی قدح باده به دست، با حریفان ز خرابات برون آمد مست. به در میکده بگذشت و صلایی در داد، سر خم را بگشاد و در غم را بربست.
طریق عشق جانان جز بلا نیست، زمانی بی بلا بودن روا نیست. میان 100 بلا خوش باش با او، خود آنجا کو بود آنجا بلا نیست. گفت معشوقی به عاشق که تو به غربت دیده ای بس شهرها گفت معشوقی به عاشق که تو به غربت دیده ای بس شهرها کدامین شهر زنها خوشتر است
گفت آن شهری که در وی دلبر است. هر کجا تو با منی من خوش دلم گر بود در چاهی هرچه گویم عشق را شرح و بیان چون به عشق آیم خجل گردم از آن گرچه تفسیر زبان روشنگر است لیک عشق بی زبان روشن تر
در خود چنان که از خویش ناپیدا شدم. شبنمی بودم ز دریا، غرقه در دریا شدم. سایه‌ای بودم ز اول، بر زمین افتاده خار. راست کان خورشید پیدا گشت، ناپیدا شدم. این بود شاخ گل شماره 417. دوازده دوم.